توی این سوال یه وسیله آچار داده شده که با این آچار داریم یک پیچ رو سفت میکنیم. سوال میگه اگر یک المانی روی جداره این آچار تحت عنوان المان H در نظر بگیریم، برای این المان H ماکسیموم تنش برشی و تنش های عمودی رو روی این المان به دست بیارید. خب بایستی این نیرو رو منتقل بکنیم روی مرکز سطح بریده شده یا مرکز سطحی که المان اونجا هست. خب اگر نیرو رو منتقل کنیم روی مرکز سطح، خود نیرو خواهد اومد، یعنی یه 24 پوند نیرو داریم روی مرکز سطح که المان اونجا هست، یعنی V برابر 24 پوند. یک گشتاور پیچشی هم ایجاد میکنه اینجا روی این المان. گشتاور پیچشی اسمش رو بگذاریم مقدارش رو T که برابر میشه با نیرو، یعنی 24 پوند ضرب در فاصله یا ضرب در بازو، یعنی ضرب در 10 اینچ که میشه 240 پوند اینچ. و همینطور وقتی نیرو منتقل میشه اینجا، یک گشتاور خمشی هم خواهیم داشت. یعنی ما نیرو رو اول منتقل میکنیم اینجا، وقتی منتقلش کنیم اینجا با خودش یک گشتاور هم میاره. از استاتیک میدونیم که گشتاور رو میتونیم منتقل کنیم به هر جای دیگه ای. پس این گشتاور پیچشی، حالا که نیرو اینجا هست، وقتی منتقل بشه به محل المان H، یک گشتاور خمشی هم خواهد داشت که حول محور X خواهد بود به این شکل. پس یک گشتاور خمشی M هم داریم به این شکل. M مقدارش میشه نیرو که از 24 ضرب در فاصله، این فاصله 6 اینچی که اینجا مشخص هست، ضرب در 6 اینچ. پس یک گشتاور خمشی هم خواهیم داشت که مقدارش میشه 144 پوند اینچ. خب حالا اگر این سطح مقطع رو تحلیل بکنیم، روی این سطح مقطع یک نیروی برشی خواهیم داشت، نیروی برشی V، که نیروی برشی V این المان رو هیچ تأثیری روش نخواهد داشت. یعنی نیروی برشی V نه باعث برش میشه نه باعث تنش‌های عمودی میشه. نیرو به این شکل هست، المان هم این بالا، این لبه المان اینجا پیدا هست اینجا، و نیروی برشی V با این المان روی این المان هیچ تأثیری نداره. اما گشتاور T چی؟ گشتاور برشی T باعث میشه که المان تحت برش قرار بگیره. اگر این المان رو المان H قرار بدیم، در نظر بگیریم، گشتاور برشی باعث میشه لبه المان ببره به این شکل. پس ما یک گشتاور برشی داریم که باعث تنش برشی میشه روی المان. همینجور این نیرو وقتی منتقل شد به اینجا باعث گشتاور خمشی M شد که گشتاور خمشی M ضلع بالایی المان رو، بالای میله رو، در از سطح بالای میله رو تحت کشش قرار میگیره. یعنی المان H از سمت چپ و راست تحت کشش قرار میگیره به مقدار سیگما. خب مقدار سیگما و تau رو میتونیم حساب کنیم. سیگما رابطش هست MC آیون. M رو داریم، مقدار گشتاور رو 144 هست. C چیه؟ شعاع این دایره رو قطر این میله رو داده 3/4 اینچ. 3/4 یعنی 75 صدم. پس C میشه 75 صدم تقسیم بر 2 شعاع میله تقسیم بر آی. ممانعتی میله چی میشه؟ میشه 1/64. 64 میاد توی صورت 1/64 پی قطر به توان 4. میتونیم تنش عمودی رو به راحتی حساب کنیم. مقدار تنش عمودی میشه 3478 PSI. این تنش عمودی. پس این مقدار رو حساب کنیم. حالا بریم سراغ مقدار تau. تau چقدر هست؟ تau رابطه‌مون هست T C جم، تنش پیچشی. گشتاور پیچشی رو مقدارش رو داریم 240. C شعاع میله میشه ممیز 75 صدم تقسیم بر 2 تقسیم بر J میله هست 1/32 پی قطر به توان 4. مقدار J رو هم میتونیم حساب کنیم، میشه 2890 تقریبا 9. خب این هم راجع به مقدار تau. حالا المان رو تنشاش رو داریم، میتونیم بریم
تنش های عمودی و برشی ماکسیموم رو حساب کنیم. اگر بریم سیگمای اوریج رو برای این المان حساب کنیم که سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم میشه، سیگمای y نداره این المان و فقط سیگمای x رو داره. پس سیگمای اوریج میشه سیگمای xش که 3478 هست، سیگمای y نداره، تقسیم بر 2. سیگمای اوریج میشه 1739/25. اگر بریم تاو xy رو حساب کنیم، یعنی تاو ماکسیموم رو برای این المان حساب کنیم، تاو ماکسیموم هست سیگمای x منهای سیگمای y دوم به توان 2 به اضافه تاو xy به توان 2. خب جایگذاری بکنم توی رابطه. سیگمای x رو داریم 3478 دوم به توان 2، سیگمای y نداریم، به اضافه تاو رو داریم 2899 به توان 2. خب مقدار تاو ماکس رو میتونیم حساب کنیم، میشه 3380/9 PSI. این مقدار تاو ماکس. مقدار سیگمای ماکس و سیگمای مین هم به راحتی از این رابطه به دست میاد، سیگمای اوریج به اضافه تاو ماکس یا سیگمای اوریج منهای تاو ماکس. پس یه دفعه میتونیم با به اضافه حساب کنیم، یه دفعه با منها. سیگمای اوریج رو داریم 1739/25 به اضافه و منهای 3380/9. خب اگر با مثبت و با منفیش حساب کنیم، مقدار سیگمای ماکسیمومین به دست میاد. با مثبتش اگر حساب کنیم میشه 5119 PSI و اگه با منفیش حساب کنیم میشه 1641 PSI. پس تنش های عمودی و تنش های برشی به دست